در مراتب پایین تر از پادشاهی که بگذاریم، ما زنانی رو در شاهنامه داریم که اینها عهده‌دار امر سفارت هستند، یعنی از سرزمین خودشون به سرزمین دیگه میرن که به عنوان سفیر و نماینده کشور خودشون. بهترین مثالی که میتونیم در این زمینه بزنیم سیندخت هست، مادر رودابه، که در جریان داستان عاشقانه زال و رودابه، خب بالاخره داستان زال و رودابه اون عشقی که این دو داشتن یک تبعات سیاسی داشت برای مردم کابل، به خاطر اینکه زال و رودابه از دو نژاد مختلف بودن، از دو تبار و دین متفاوت بودن و این باعث میشد که باعث خشم شاه ایران میشد که نتیجهش این بشه که مردم کابل در این وسط بهشون حمله بشه و متزلزل بشه. در واقع حراس مهراب بود از اینکه مبادا حمله بشه و سرزمینش در واقع مردمش آسیب ببینه. بله. پیشنهادی که سیندخت میکنه این که من برم به سمت سام و با او در این باره صحبت کنم و به او بگم که مردم کابل در این میان هیچ تقصیری ندارن و از طرفی زمینه‌های لازم رو برای پیوند بین دخترش و پسر سام برقرار کنه و در واقع رضایت پدر پسر رو هم بگیره. وقتی که سیندخت میره به دربار سام، جالب اینه که به مهراب هم توضیح نمیده، فقط میگه تو یه پشتونه مالی برای من جور کن، اون هدایه که میخوام به من بده، من میدونم چطور این مشکل رو حل کنم. این نشون میده که این زن چقدر تواناست که همسرش به او اطمینان داره و به قول شما اون گنجخانه، کلید گنجخانه رو در اختیار همسرش قرار میده که او آزاد باشه و بره و اون چه که لازم هست مناسبات سیاسی و حتی فرهنگی رو انجام بده. در واقع سفیر حساب نمیشه، خودش طراحی میکنه و تصمیم میگیره که درست. بره و چگونه سرزمینش رو نجات بده. یک نماینده و بله. وقتی که میره و با سام دیدار میکنه، سام از دیدن اون شگفت زده میشه و اینطور میگه که جایی کجا مایی چندین بود، فرستادن زن چه آیین بود. اما ما در ادامه میبینیم اونقدر شخصیت این زن محکم هست، اونقدر به این اصول دیپلماسی و گفتگو آشنا هست، سیندخت بله اونقدر فن بیان قوی داره این زن که در ادامه سام رو تحت تأثیر قرار میده، عواطف سام رو برمی‌انگیزه و باعث میشه که او تصمیم بگیره که صحبت کنه با منوچهر و از این جنگ خانمانسوز جلوگیری بشه و از طرفی زمینه‌های لازم رو برای پیوند این دو برقرار میکنه. ضمانت حکومت سیندخت و شوهرش رو هم همونجا میگیره از سام بعد. و ما میبینیم کسی که در این ماجرای زال و رودابه در واقع راه رو باز میکنه سیندخت مادر هستش.